انتقاد شدید به برگشت دکتر ظریف در حضور رضا رشیدپور در آخرین برنامه که این مجری سابق صدا و سیما برگزار کرد. همونجور که مشخصا اطلاع دارید، رضا رشیدپور در روزهای گذشته و ماهای گذشته از زمانی که دکتر پزشکیان به عنوان یک نماینده و یک کاندید خودشو در انتخابات ریاست جمهوری میدید، با برگزاری رومها و صحبت‌های مختلفی که در اسپیس ایکس و کلاب هاوس انجام میداد، به نظر میرسه کارزار و یا حتی میشه ستاد کوچکی رو در نظر گرفت برای حمایت از دکتر پزشکیان برگزار کرد و صحبت‌های فوق مهمی هم انجام داد. اما با اتفاقی که چند هفته پیش افتاد و دکتر ظریف از کابینه 14 و سمتی که بهش داده شده بود برکنار شد، یا بهتر بگیم استعفا داد، این اتفاق پیش اومد و این زمزمه پیش اومد که چه بسا ممکن اختلافاتی بین دکتر پزشکیان و دکتر ظریف باشه که خود دکتر محمد جواد ظریف با صحبتهایی که انجام داد به این بگو مگوها و حواشی خاتمه داد. اما رضا رشیدپور در آخرین صحبتهایی که انجام داد و کلابی که برگزار کرد، سعی کرد انتقادها نسبت به دولت 14 و کابینه‌ای که تشکیل شده رو بررسی کنه و صحبتهایی که در این روم اتفاق افتاد به نظر میرسه حسابی جنجالی بود و رضا رشیدپور سعی کرد در دفاعی از کابینه 14 و دکتر پزشکیان صحبتهای مهمی رو انجام بده. همچنین برگشت دکتر ظریف هم بدون انتقاد نبود در این کلاب و این رومی که برگزار شد، که در جواب اون هم رضا رشیدپور صحبت‌های رو انجام داد و گفت بهتره که صبور باشیم و اجازه بدیم که دولت کارش رو انجام بده و بعداً قضاوتش کنیم. تقریبا همون صحبتی که دکتر پزشکیان ماها پیش انجام داده بود و گفته بود که اجازه بدین که کابینه و دولت 14 کار کنه و اونو بر اساس نتیجه‌ای که به دست میاره قضاوت کنه، نه بر اساس چیزی که در گذشته اتفاق افتاده. صحبت‌هایی که حالا مطرح شده رو با هم دیگه می‌بینیم و جوابیه‌ای که خود رضا رشیدپور بعد از حمایت‌های سرسختی که در دورانی که نامزدها با هم دیگه مناظره داشتن از دکتر پزشکیان کرد و سرانجام با ریاست جمهوری که به دکتر پزشکیان رسید، به نظر می رسید که خوشحالی زیادی رضا رشیدپور داره و توی رومهای گذشتش هم ما این صحبتها رو می دیدیم. در نهایت با کنار گذاشته شدن و استعفای دکتر ظریف و برگشتش دوباره به دولت 14، به نظر می رسه که این صحبتها حسابی حائز اهمیت بود. همونجور که می دونید به نظر دوستی و صمیمیت خاصی بین دکتر ظریف و رضا رشیدپور وجود داره. حتی در دوران انتخابات ما دیدیم که محمد جواد ظریف بارها به کلاب و روم رضا رشیدپور اومد و در قالب یک مصاحبه صوتی با رضا رشیدپور صحبت کرد که فوق‌العاده وایرال و حاشیه ساز و پرسر و صدا بود. با ما همراه باشید. مهمترین صحبت‌های رضا رشیدپور در آخرین رومی که برگزار کرد در خصوص برگشت محمد جواد ظریف و اتفاقات پیرامونش رو بشنویم. یک زمانی قائل بشویم و اگر انتخابی کردیم اونو به کسایی که آقای پزشکیان رو انتخاب کردن دارم عرض میکنم، اگر به کسی رأی دادیم یه زمانی هم بهش بدیم که بتونه کارش انجام بده دیگه، وگرنه از همون لحظه اول شروع بکنیم به هیزم آوردن که آقا دیدی نشد، دیدی ظریف و گذاشت کنار، چه اتفاقی افتاد در این 10-15 روز. یه عده خوشحالی مفرط کردن، یه عده هم از اون ور پشت بوم ناامید مفرط شدن، گفتن پزشکیان. این بود همون روز اول ظریفش رو از دست داد. یه مقداری شاید البته حق داریم که بی‌حوصلگی بکنیم، ما این کاملا میشه حق داد به توده های افکار عمومی، اما با آدمای مثل تو که کنشگرن باید یه ذره این صبورتر بودن رو، یه ذره کمک کردن رو، یه ذره جا نفس گذاشتن رو تمرین بکنیم در فضای رسانه. نه قطعا همینطوره، قطعا ما اعتماد کردیم. من گفتم مثلا ببیشه که رویکردتون دور این ابهام ذهنی حتی در ذهن کسانی که از آقای دکتر ظریف شاید خیلی خوششون نمیاد. و چقدر جالبه که من امروز صبح به آقای دکتر بهادری جهرومی، برادر آقای دکتر بهادری جهرومی سخنگوی دولت پیشین که ایشون هم حقوقدانن، عضو اون شورای مشورتی شورای نگهبان هم هستن، به ایشون پیام دادم که در یکی از اسپیس های ما شرکت بکنن جای آقای دکتر
دکتر برهانی رو هم سبز نگه داریم که کاش آقای دکتر برهانی هم بودن در یه اتاقی. دو حقوقدانی که از دو طیف سیاسی مختلف هستند می توانستن راجع به این نکته هم با هم مباحثه بکنن. حتما پیگیریش میکنم. مثلا شاید کسی مثل آقای مجتهدزاده یا مثل آقای یونسی یا دیگران بتونن با آقای بهادری جهرمی گفتگوی خوبی در یکی از میزهای ایران داشته باشن، حتما این کارو خواهم کرد. بسیار زاویه نگاه جالبی به ماجرا داشتید، سپاسگزارم. حالا اینکه معموله که مجلس یکی دو تا کاندیدا رو در واقع بندازه، به این کاری ندارم. در هر صورت مجلس و حق رأی دارد، اما به ویژه در مورد آقایان میدری و عراقچی و ظفرقندی واقعا امیدوارم که ما همدلی هموطنهامون در مجلس رو داشته باشیم، به سبب اینکه گمان من اینه از نگاه یک کنشگر رسانه‌ای این سه نفر میتوانن وزنه‌های گرانسنگ کابینه آقای دکتر پزشکیان باشن. آقای ظفرقندی چقدر جملات زیبایی گفتن، گفتن من برای ریاست نمیام، برای خدمت میام. حل مسئله باید از آموزش و پرورش شروع بشه. هر ایرانی در هر نقطه، فارغ از این که پیر است یا جوان، پولدار است یا بی پول، باید بتواند خدمت و انجام بده، چه در تهران، چه در کردستان و چه در بلوچستان. آیا استاندار آموزش تهران و شهرستانهای ما حتی در آموزش یکسان بودند؟ سوالات جنجالی بود که از دکتر پزشکیان هم پرسیده شده. در ادامهش گفت که من یک دهاتی بودم که رئیس جمهور شدم. رئیس جمهور در این مراسم از این گفت که اگر معلمان نبودن به این جایگاه نمی رسیدیم. دکتر صحرایی گفتن که ما روستازاده بودیم که وزیر شدیم. ما هم یک دهاتی بودیم که الان رئیس جمهور شدیم. در حقیقت ما هم محصول معلم ها هستیم. حالا گیرم که دیگه حالا خودمون پیر شدیم. ولی اگر این معلمان نبودن که ما به این جاها نمی رسیدیم. آی صحرایی گفتن که ما یه روستازاده بودیم وزیر شدیم، ما هم یه دهاتی بودیم رئیس جمهور شدیم. یعنی هیچ فرقی نمی‌کنه این روندی که هست. شاکریم خدا رو که در حقیقت این نعمت رو به ما داد، جمهوری اسلامی رو، یک دور افتادی بتونه در بالاترین جاهای مملکت خودش رو پیدا بکنه و در ضمن خودش رو گم نکنه. مهمتر از اینه که خودشو پیدا میکنه، نباید خودشو گم بکنه. در ادامه صحبت‌های دکتر پزشکیان از این گفت که دنبال مچگیری نباشیم، به مقصر تذکر بدیم. رئیس جمهور در نشست مشترک دولت و قوه قضاییه از این گفت که اعضای دولت ازشون خواستم که اگر به قصوری برخوردن از اون عبور کرده و اگر هم تقصیری مشاهده کردن دنبال مچگیری نباشن و همان زمان به مقصر تذکر دهن تا مسیر خودشو اصلاح کنه. اگر ما از قصور و تقصیری که قابل گذشت هست نگذریم، خود را در برابر خدا قرار دادیم. هرگز نباید از مجازات افراد خطاکار خوشحال شد و فقط حکم الهی رو در مورد اونها جاری کرد و نه بیشتر. این بالاترین و والاترین سطح رعایت حقوق بشره که اگر به طور دقیق به اون عمل کنیم جامعه رو متحول خواهیم که. خیلی صحبت مهم و اساسی بود که اینجا دکتر پزشکیان در خصوصش صحبت کرد. توی ویدیو گذشته هم در خصوص دیدار رئیس جمهور ایران و رهبر ملی ترکمنستان واسهتون صحبت کردیم که حسابی حائز اهمیت هست و اگر اون ویدیو رو ندیدید میتونید وارد کانال بشین و ویدیوی گذشته رو مشاهده کنید. جلسه بود که محمد جواد ظریف بعد از برگشتش به دولت برای اولین بار درش حضور پیدا کرد و همونجور که گفته شد با استعفای هفته پیشش، الان مشخصا نمیشه عنوان محمد جواد ظریف رو در دولت 14 مشخصا اعلام کرد. حرف و حدیث ها و سمت های مختلفی در خصوص محمد جواد ظریف امروز و دیروز بیرون اومده که مشخصا باید منتظر باشیم و ببینیم که واقعا حکمی که برای محمد جواد ظریف آیا به عنوان معاون یا همون سمت راهبری دولت 14 هست یا قراره تغییر سمت پیدا کنه بعد از استعفایی که خیلی جنجالی بود هفته پیشی که انجام شد. دلایل مختلفی بهش ذکر شد، از اینکه شاید فرزند دکتر ظریف به خاطر اینکه زاده کشور آمریکا هست این اتفاق افتاده و صحبت‌های مختلفی هم توسط بعضی از نمایندگان مجلس اتفاق افتاد، ولی همچنان بی‌پاسخ است دلیل استعفای محمد جواد ظریف.